سلام میکنم به شما که همراهید با لایو زمانه از اینستاگرام رادیو زمانه به بهانه پنل نظرسنجی درباره دادگاه حمید نوری و همینطور خود دادگاه که الان در حال برگزاری است. ما پیش از اینکه قطع بکنیم این لایو رو یک نوبت در واقع پیشتر از این شروع کردیم گفتگو رو با خانم دلجو آبادی پژوهشگر حقوق بشر. قصد ما این است که درباره این دادگاه صحبت بکنیم. من عرض کردم که یکی از بهانه های این لایو این است که ما یک پنل نظرسنجی داریم در زمانه که میتونید لینک اون رو در بیو اینستاگرام زمانه هم ببینید. خیلی عالی خواهد بود اگر به عنوان مخاطب زمانه روی این لینک کلیک بکنید و پرسش ها پاسخ بدید تا ما بتونیم نظر شما رو داشته باشیم و حتما به ما کمک میکنه در نحوه پوشش این دادگاه که قرار است که تا دست کم 92 جلسه ادامه پیدا بکنه. این کمکی است که به عنوان مخاطب شما به ما میکنید. خانم دلجو آبادی سلام مجدد، اگر که صحبت بفرمایید که من ببینم که آیا ما صدای امیدوارم دیگه صدای منو بشنوید. صدای شما رو الان بسیار خوب میشنوید. خیلی عالی. برای اینکه دیگه در واقع بسپارم به شما گفتگو رو، سوالم رو سعی میکنم به شکل خلاصه تر تکرار بکنم و بعد صحبت های شما رو بشنویم. ما یک بحث اساسی داریم در جنبش دادخواهی، اینکه چگونه باید دادخواهی کرد. شاید در اولین قدم این مهم است که اساساً سکوت شکسته بشه، شکستن سکوت رو به عنوان نقطه اول دادخواهی ببینیم، ولی آنچه که در دادگاه اتفاق میفته یک جریان متفاوته. آیا میشود میانه جریان و چیزی که ما داریم عنوان جنبش دادخواهی و روند حقوقی و قضایی که در دادگاه اتفاق میفته پیوند برقرار کرد، یا اساسا چنین چیزی لازمه، یا این دو در دو مسیر متفاوت حرکت میکنه؟ بله، خب میدونید اگه این تجربه پیش نیامده بود میشد مثلا گفت شاید نه شاید آره، ولی خب اینقدر این تجربه بارزه که چقدر این دوتا پدیده با هم در هم تنیدن. واقعا اگه جنبش دادخواهی وجود نداشت که الان این دادگاه هم وجود نداشت، و این دادگاه در واقع حاصل سالها زحمته و خیلی خیلی هر روز که این دادگاه ادامه پیدا میکنه بیشتر از پیشم بارز میشه این مسئله که اصلا هدف برای من حداقل هدف جنبش دادخواهی این بوده که برسیم داد بستانیم، و خب در دادگاه میشه داد ستاند، و چه جایی بهتر از دادگاهی توی کشور دموکراتیک که تجربه این کار رو دارن و استانداردهای والایی دارن، و حتی اگر در نهایت نشه ثابتم کرد که حمید نوری همون حمید نوری بوده که در جریان این کشتار دخالت داشته به هر دلیلی، خود پروسه دادگاه و تحقیقاتی که ازش باقی میمونه بسیار برای تاریخ این جنایت به نظر من با اهمیته. و الان هم فکر میکنم شاید اگر بتونم بگم ضعفی وجود داره اینه که جنبش دادخواهی میتونه اتفاقا الان همچنان فعالانه تر برخورد بکنه. مثلا ایراداتی که وکیل حمید نوری مطرح میکنه برای من که خیلی با اهمیته. من فکر نمی کنم مثلا مسخره است یا الکیه، یا از 10 پرونده که تا الان توی سوئد حکم گرفته 5 پروندهش مربوط به جنایت های تاریخیه مثل جنایت 67. ببخشید من طولانی پاسخ میدم، اگر لازمه که کوتاه پاسخ بدم بگید.
و این 5 پرونده من سعی کردم حکمای نهاییشون رو و بعضی ها حتی حکمای تجدید نظرشون هم تا اونجایی که میتونم ترجمه کنم مطالعه کنم و واقعا بخشی از تمام این احکام تجزیه تحلیل همین نوع دفاعیاتیه که الان وکیل همین دوری داره انجام میده و مثلا این استراتژی که الان دیروز راجبش بحث میکرد که میخواد ثابت کنه که این جرم نه به یک جنگ بین المللی پیوند داره و نه حتی به یک جنگ و فقط به یک جنگ غیر بین المللی پیوند داره و اتفاقا در سوئد این جنگ غیر بین المللی رو در اون زمان شامل حال قانون سوئد نمی شده. یعنی هدفش اینه که کلن جنایت جنگی رو از این پیگرد کیفری پاک کنه و برای بازماندگان مجاهد هم به نتیجهی برسه که الان برای بازماندگان مارکسیست رسیده شده که فقط به عنوان شاهد شرکت دارن توی این پرونده و جرمی که علیه اونا اتفاق افتاده اصلا مورد بررسی قرار نمیگیره. خب این استراتژی خیلی خطرناکیه چون کیس رو داره کوچیک میکنه و اگر بتونم بگم ضعف، یه ضعفی که من الان توی جنبش دادخواهی میبینم هیچ تکاپویی نیست که ببینیم اصلا این ادعا آیا واقعا درسته. ایشون اون فردی که میخواد بیاره برای اثبات این هدفش، آقای اوبربرینگ، از حقوقدانهای بین المللی بسیار مشهور سوئده و اتفاقا اون بوده که دادستان قانع کرده که در درجه اول این جرمی که علیه زندانیان مجاهد انجام شده رو تحت عنوان یک جنایت جنگی متصل به یک محاسبه بین المللی بررسی کنه. به هر حال خیلی سوال خوبی میکنین، من الان در همین حد پاسخم رو تموم میکنم بریم برای سوال بعدی. خیلی ممنون. این چیز که شما مطرح میکنین خب توجه میده ما رو به موضوع حقوق متهم. شاید نکته ایست که خب هم در نظام قضایی جمهوری اسلامی ما میبینیم کاملا غایبه و بعد وقتی که خانواده های بازماندگان مسائلشون رو مطرح میکنن این شیوه به عنوان مثال دفاع وکیل حمید نوری از او حتی میتونه این آلام رو تشدید بکنه. منتها پذیرش این در یک نظام قضایی پیشرفته مهمه، یعنی شاید نقطه ایست که ما باید فکر کنیم که بله او اساسا باید چنین حقی داشته باشه که وکلای او به این ترتیب از او دفاع بکنن. این همایا میتونه مسئله باشه که جنبش دادخواهی ما ازش بخواد تجربه اندوزی بکنه. خیلی سوال خوبی کردین. ببین من خودم چون واقعا به این پروسه علاقه مندم، یه کاری که همیشه میکنم اینه که هر فیلم مستندی که راجع به چنین دادگاهی منتشر میشه حتما نگاه میکنم که ببینم شاهدها چجوری برخورد میکنن، وکیل مدافع متهم چجوری برخورد میکنه. من به همه دوستانی که این برنامه رو میبینم اگر نتفلیکس دارن توصیه میکنم که این فیلم شیطان در همسایگی که مربوط به محاکمه جان دمیان یوکه که یک سرباز اوکراینی بوده برای شوروی اون موقع می جنگیده، اسیر نازی ها میشه، برای اینکه از کمپ زندان بیاد بیرون میشه نگهبان یکی از قتلگاه های یهودی ها و داستان طولانی داره و اتفاقا تو دادگاهش، خب دادگاهش فکر کنم سال بعد از سال 1980 بوده، شاهدا سنشون خیلی رفته بوده بالا، یعنی از من مسن‌تر بودن و خب دو تا از شاهدا رو وکیل مدافع خورد میکنه و واقعا صحنه کیه برای اینکه یکیشون اسم بچه‌ش رو که توی هولوکاست از دست داده بود یادش رفته بود و اینطوری میبرتش زیر سوال که تمام شهادتی که داده کلا اشتباهه
و اون فرد دیگه هم رجوع میکنه به یک شهادتی که اوایل که از کمپ آزاد شده داده و میگه نگاه کن تو اونجا گفتی دمیانوکو خودت کشتی، اینجا حالا داره میگه این همونه که خودت قبل. و به هر حال این یک پدیده خیلی عادیه تو این دادگاه ها. و تنها اسلحه ای که الان حمید نوری، وکیل حمید نوری داره اینه که شخصیت، حتی شخصیت شهود رو ببره زیر سوال، بگه که اینا ذاتن حقیقتگو نیستن و بره دنبال هر چی که پیدا میکنه برای این کار. و به اضافه این که بیاد بین شهادت الانشون و کتابی که سابقا نوشتن یا جای دیگه شهادت دادن تناقض پیدا کنه. و من تا اونجایی که دیدم در احکامی که خوندم، قاضی ها نمیان بگن که خب نه 20 نفر اومدن تقریبا شهادتشون برابره. وظیفه خودشون میره تحلیل کنن و اگر میخوان این تناقضایی که متهم گرفته رو رد کنن، با استدلال این کارو میکنن. و خب بعضی وقتا هم به این نتیجه میرسن که این تناقضا اینقدر زیاده که یه شاهدی رو باید اصلا شهادتشو نپذیرفت، برای اینکه خیلی قلوف کرده، برای اینکه خیلی ناهماهنگ بوده حرفایی که زده، و خب میذارمش کنار. ولی من میفهمم ناراحتی شهود، ولی اینم یک زمینه واقعا مبارزه است برای اینکه این حقیقت به اثبات برسه. و فکر میکنم این نکته مهمش این است که ما اینکه این ساختار رو بتونیم تجربه بکنیم از نزدیک و ببینیم و در واقع تجربه اندوزی ازش بکنیم برای نظام قضایی که ممکن است بتونیم بعد از جمهوری اسلامی مستقر بکنیم و ضرورت توجه به حقوق متهم در اون یک و البته حتی حقوق مجرم. یعنی الان این ویدیوهایی که حالا همزمان با این دادگاه از وضعیت زندان‌ها در ایران منتشر شده، خب شما می‌بینید که کرامت انسانی چگونه زیر پا گذاشته میشه. و بعد اون وقت سفیر جمهوری اسلامی در سوئد میاد از حرف از شکنجه حمید نوری میزنه یا ادعاهای اینچنینی مطرح میکنه. از همین نکته من میخوام یک سوال دیگری از شما بپرسم. تقابل نظام‌های سیاسی چقدر تأثیر میگذاره در چنین موقعیت‌هایی؟ چقدر میتونه اثر بگذاره بر دادخواهی و حقیقت جویی و عدالت جویی؟ والا این هم یه سوال سختیه، چون من خیلی تحلیل سیاسی بلد نیستم. ولی میدونید خب سیستم قضایی تو کشورهای دموکراتیک استانداردهای تقریبا همگونی داره، درسته که در آمریکای تفاوتهای مثلا هست تو سیستم دادگاه ها، ولی حقوقی که برای متهم قائلا این که در بازجویا همیشه وکیل حضور داشته باشه، که برای نوری همیشه وکیل بوده، بازجویا ضبط در مورد حمید نوری همه رو دارن ترجمه کردن، تمام افریقی که علیهش وجود داشته رو بهش ارائه دادن، براش ترجمه کردن، آدم باورش نمیشه، تمام کتاب های ایرج مصداقی رو ترجمه کردن به سوئدی و به فارسی، که از به سوئدی که وکیل حمید نوری هم بتونه اینا رو مو رو از باس بکشه بیرون. و البته که یه نظام سیاسی در بخش قضاییش هم استانداردش تأثیر میذاره. من خیلی خوشحالم که ما داریم این تجربه رو از نزدیک میکنیم. با شما 100% موافقم که این میتونه بسیار کمک کنه به ما برای آینده، که امیدوارم که یه روزی در ایران ما بتونیم چنین دادگاهی داشته باشیم. و برای همین هم هست که اگر از نزدیک این دادگاه دنبال بکنیم، واقعا از هر جهت به نفع ماست. خیلی متشکرم از شما. من سوال دیگری از شما ندارم، از فرصت در اختیارتون اگر که میخواید. من فقط یه نکته جالبی رو میخوام بگم که اتفاقا نوری در 30 خورده‌ای بازجویی که داشته، هیچ، فقط همون روز اول تفهیم اتهام به این دلیل بوده که تو من میگه بوده سکته قلبی
تخلی بکنم و منو بی آب لوی سرنشینای هواپیما بعد می آوردن بیرون، منو دستگیر میکردن و خنده میگه که مطمئنه که آزاد میشه، میخواد تقاضای اقامت دائم در سوئد بکنه. یه دلیلش هم اینه که میخواد با این بازجو حتما دوست بشه، معاشرت کنه، زن بچه‌شو بیاره، همه با هم میدونی به خوبی و خوشی زندگی بکنن. برای همینه که من واقعا متعجبم که این اتهام شکنجه اصلا با مستندات پرونده که نوارهای صوتی این بازجویا هم هست خانایی نداره و میدونم آیپد داشته توی سلولش و تمام این مدارک و اینا رو آپلود میکردن توی آیپدش و اصلا بهش بد نگذشته در این مدت و خودش مرتبا هر بار انتقاد میکنه به بازجویا که چرا اینقدر بازجویای من کمه، شما دو ماهی رفته، من هر هفته بازجویی میخوام. البته به هر حال میدونیم که خب این نوع مطرح شدنش به هر حال ابراز سیاسی هم پشتش وجود داره طبیعتاً، ولی همونطور که شما گفتید خب اون تصویری که در دادگاه هم از اون دیده میشه این است که یک تبلت به همراه داره، معمولاً در حال بررسی مسائلی است که گفته میشه، ارتباطی که با مترجمان میگیره وقتی که اگر موضوعی رو بفهمه یا نفهمه، اعتراضی که کرد در جلسات گذشته به اینکه شعار صدای شعارهایی که بیرون از دادگاه داده میشد رو شکنجه خوند و گفت که این اذیتش میکنه و بعد رئیس دادگاه خواست که بررسی بشه موضوع و حتی بعد تنفس اعلام کنند این جا به جا بکنند یا ازشون بخوان که شعار ندن. اینها رو میبینیم که استانداردهایی است که لحاظ میشه برای اینکه یک دادرسی عادلانه و منصفانه وجود داشته باشه که در نهایت اگر یک متهم در اون مجرم شناخته بشه خب اون وقت میشود به این دادرسی عادلانه استناد کرد. آنچه که فعلا محل بحث این است که چگونه حمید نوری دخالت داشته است در جریان اعدام‌هایی که یک هیئت مرگ و نه حتی دادگاه در خیلی کوتاه در 3-4 دقیقه رأی میدادن به اینکه جان یک انسان گرفته بشه. من خیلی ممنونم از شما، بازم تشکر میکنم با وجود اینکه ناوقت هست در جایی که شما تلفنی میکنید آمدید در این گفتگو شرکت کردید. یک بار دیگه هم میگم بهانه این گفتگو دادگاه حمید نوری است و همینطور پنل نظرسنجی که رادیو زمانه در سایتش و همینطور در ویدیو اینستاگرام گذاشته که علاقه‌مندان برن در این نظرسنجی درباره دادگاه حمید نوری شرکت بکنند. امیدوارم که ما باز هم فرصت بکنیم شما به ما وقت بدید برای اینکه بتونیم گفتگوهای از این دست داشته باشیم و از شما خداحافظی میکنم. مرسی، منم از شما خیلی ممنونم که این زحمت رو میکشید و روز خوبی داشته باشید. به امید دیدار. به امید دیدار.